شب نشد آرامی امشب همه خاموشه گذشت عشق پاکی او گذشت خرسندی های شاه او بیمان در تنهایی بی کرد انتخاب تاریکی بی رفت زیدی بهروزی او نیز در فکری رهای شاه فراموش کرد خوبی را پیش گرفت راهی بعدی نخواست بیند خرسندی را بود اولین فرمانی شاه کسی نباید خنده کرد درباره بی‌پروایان همه به کاری خود مشغول نداشتند پروایی شاه قدمان آن جایی که خنده بود با صاحب سبز میخوابد در خشکی گلها به آب و پژمرده دردمند شد چشمان شاه ندارد قبول آدمی را لیک نتوانه کاری کرد گرفت رنگ ادهمی را باز آن حالت جوانی آن عشقای پنهانی در درون قصر شاهی رفت و آمد باز آن ناباوری بدی آن ترس در تنهایی در تن شاهزاده عادی رفت و آمد شاه نمیدونست چی میشود در دوامی راه با اون نمیدونست با درد میموند با خود تنها نمیدونست مشکل است اداره شهری عقل شد دست کشید از قصر از همه بایی و سرور شاه میدونست که لازم نیست این همه ثروت اگر نباشد کسی در پشت تخت مملکت شاه شکست خود وقتی آغاز شد بینایی اون نتیجه مبارزه آزاد که شاهی بد را قاعده بازی دیگر شد تقدیر شاه عوض شد انقای شاهی خوب بیرون از میدانی وقوع شد برات بارید وقتی دو جان در یک تن خواستن اداره گیرن جای یکدیگر میخواستن شکست یک باره بردی آمد در گزنه شاهی خوب دیگر راهی نبود شاهی بعد آن وقت بود دریا داشت آن دردها گیریش و گداز و حسی آدمی شاهی عالی مقام دلیری نماند تا که مبارزه برات همه ناعیان شاهی خوب مغلوب شد اکنون به جای او شاهی بد اومد